توی این ویدیو من سر میزنم به یکی از مجتمع‌های تجاری جدید شیراز که شگفتی اصلاً کم نداره. اول سعی میکنم از هایپرمارکت شروع کنم که هایپرمارکت بزرگ ولی خلوت داشت. بعد یه سری به مغازه‌های کوچیکش میزنم و میریم سراغ سورپرایز اصلیمون، آقای بانیانی که قبلا توی ویدیوی بازار هنر سنگ سیاه دیده بودیمشون و چه آثار نفیسی داشتن. این بار با دقت بیشتری به آثارشون میپردازیم و بعد از اون میریم سراغ نمایشگاه اسکناس که انواع سکه و اسکناس‌های دوره پهلوی تا همین الان جمهوری اسلامی رو کامل پوشش میده و پر از شگفتی و جذاب‌ترین قسمت این ویدیو به نظر من همینه. در ادامهش هم سری به کل مجتمع میزنیم، میریم داخل گلخونه بسیار بزرگ و جالبش، یه سری به هتلش میزنیم، اتاقا رو نگاه میکنیم، بهداشتش رو چک میکنیم، یه سری به رستورانش میزنیم که موسیقی زنده داره و در نهایت میریم به پشت بونش که برای کافه هست و رستوران و با این ویو خیلی جذاب تموم میکنیم. این ویدیو خیلی جذابه، از دستش اصلا نرید. سلام به همه بیننده های عزیز، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ایورو ای سمت ایور ما باغ دلگشا رو داریم، اما آیا میخوام برم باغ دلگشا؟ قطعا که نه. میخوام برم روبروی باغ دلگشا. یک مجتمعی ساخته شده به نام مجتمع گردشگری دلگشا که من از همینجا یه نمایی به شما نشون بدم، شما ببینید. قراره بریم توی مجتمع او با هم بچرخیم، بگردیم، ببینیم چی هستن. جدیدم ساخته شده و جدیدم افتتاح شده. این چه خبر؟ اوضاع دست کیه؟ خلاصه همروی من باشید. یم ورودی باغ دلگشا. خلاصه همروی من باشید تا خیابون رد بشم و ایشالله ادامه نماها رو بگیرم. خب همین حالا که دارم خیابون رد میشم یه چند تا اطلاعاتم بهتون بدم. اوایل دی ماه هستیم، دقیقاً امروز روز تولد حضرت عیسی مسیح. به همه عزیزی خارج از کشور من تبریک میگم و همینطور دوستان مسیحیمون عید مبارکیه و هوا سرده. 25 دسامبر ای بیشتر اشتباه نکنم 25 26 دسامبر دیگه چند روز دیگه هم سال میلادی 2025 تموم میشه و میریم داخل 2026 ان شاء الله. خیابونی هم که داخلش هستیم مستقیم که بریم میرسه به دروازه قرآن. از این ورم که بریم میرسه به سرداران و انتهای شهر. خب این روزا هم بهتون بگم چه خبره. سکه 150 میلیون 150 میلیون به عبارتی میشه 1100 دلار. اینا سکه بهار آزادی 150 میلیون خیلی گرون شده. تا یک سال و نیم پیش 50 میلیون بود، 3 برابر شده. اوضاع طلا اوضاع خرابی. خب مجتمع گردشگری دلگشا که از همین دم در ورودیش که میبینیم هم یه کافه اینجا دارن، یه بستنی فروشی ایوره، یه داروخونه هم در انتها که هدف ویدیوی ما نیست. بیشتر هدف ما شناخت این مجتمع و کارکردش. یه هایپرمارکت هم طبقه پایین داره. خب یه سری هم به هایپرمارکتش بزنیم. حالا این ویدیو در ادامهش سورپرایزی هم داره، ولی بهتون خیلی لو نمیدم. یکی از حالچه بهتون لو بدم تا یه ذرهشه ایبی نداره. یه بزرگواری قبلا توی ویدیو دیگه مزاحمش شدیم، ازش ویدیو ساختیم و کاراش خیلی دوست می‌داشتیم. حالا قرار به اون بزرگوار دوباره یه سری بزنیم، جابجا شده از اون جای قبلی که بود. حالا به وقتش کاملتون توضیح میدم. حالا قرار به جای جدیدش سر بدیم که توی همین مجتمع هست. حالا گذاشتم وسط یا آخر ویدیو. خب داخل هایپر دلگشا هستیم. این بر لوازم تحریرشه.
خزمز شما که عرض کنم، حتی میدونم با بیام خدمت شما، ولی خزمز مامانم میگه خزمز شما که عرض کنم. بگذاریم 640,000 تومان کلیر کاغذ آچار. 640,000 تومان مثلا تقریبا چند دلار؟ $50 اینا باشه. چی باحاله. چرا خواب فکر کنم چرا خواب عروسکی 1.5 میلیون. 1.5 نه او $50 من اشتباه کردم. $5 کاغذ آچارا که گفتم $50 $5 اشتباه گفتم. این هم که 1.5 میلیون بود میشه هولوش $13 آمریکا. خب مواد غذایی اینجا داریم. خب هدف ما حالا خیلی قیمت مواد غذایی و فروشگاه و اینا نیست. او یه ویدیو جدا میطلبه که ببینیم با دلار سر 30 تومن قیمت ها چطور شده که توی ویدیو نمیگوش. توی ویدیو هدف شناسایی این مجتمع که الان یه سری هم اینجا زدیم. یه فروش مبلمان هم میبردارن فکر کنم مبلمان و لوازم خانگی و لوازم برقی و چه خلوت هم هست. خدمت شما که عرض کنم پنجشنبه هم هست. ساعت هم بهتون بگم 6:30 عصر. یعنی یه موقعی سعی کردم بیام که شلوغ باشه. پنجشنبه و شب و عصر رو که می‌بینیم اصلا شلوغ نیست. خب از اینجا میریم بیرون. خب از هایپر بزرگ دلگوش آمدیم بیرون. یه سری به مغازه اطراف بزنیم، بعد طبقه بالا بریم، بعد طبقه بالاترش که کافه هست. یکی از فروشگاهایی که اینجا داره جلب توجه میکنه پینک شاپه که لوازم آرایشی داره میفروشه. ما به خاطر دکورش و موتور قشنگی که این پشت گذاشته واقعا باریکل جلب توجه میکنه. خیلی خوب یه فست فود هم اینجا و صدای پرنده میاد من میشنفم. ببینیم این چه خبره. فلوریا مزون دلوان استایل خیلی خبری نیست حقیقتش. این طبقه بالا صدای ایشونه. صدا و ایشون در میاد موقع مینا. تجهیزات قهوه بهی. دستگاه های بزرگی قهوه رو دارن. دلم میخواست برم توی چند تا سوال بپرسم که قفله مغازه بستن. و بله اینجا همون سورپرایز بنده است. آقای بانیانی که توی کلیپه. آقا سلام علیکم. سلام. چقدر بهتر شد. خوبی شما؟ سلام آقای بانیانی عزیز. خوبی شما؟ آقا من فیلم میگم دیگه. خوبی شما؟ اوضاع احوال چه خبر؟ خوبی شما؟ خیلی خوش آمدید. خیلی مخلصیم. آقای بانیانی عزیز هستن. ایشون خدمتشون رسیدیم توی مجتمع هنر داخل چیز بود، داخل بازار هنر داخل سنگ سیاه که بود. خدمتشون رسیدیم و با کار قشنگشون آشنا شدیم. حالا اومدن داخل مجتمع دلگشا و مجموعه‌مون تغییر دادیم و اومدیم اینجا. چقدر کاراشون الان هم منظم‌تر و بهتر در دیدرسمونه. خب اونجا دیزاینمون یه جورایی باید جوری چیده میشد که ارباب رجوع و هنردوستایی که تشریف می‌آوردن اونجا در واقع من گذاشته بودم کنار که متوجه بشن از چه چیزایی درست شده. ولی اینجا نه دیگه. اینجا دیگه تصمیم گرفتیم چون خود این مجموعه گردشگری هست و داخل مغازه نمیشه کار کرد.
درست. سر صدا ابزار اینا در آورد، به صورت کارگاهی نیست دیگه. اینجوری درش آوردیم. خیلی بهتر شده. 180 درجه تغییر کرده. بله تبریک میگم. قربان شما. زنده باش. و ما یه سری به کارات بنده خدا هم آقای علاوردی هستن و کارشون کار سنگ هست. هم گوهرتراش هستن، هم سنگ شناس هستن. میتونی اینجا تشریف بیاری کارشون از نزدیک ببینی. آقای علاوردی تشریف بیار، یه توضیح بده در رابطه با سنگا. نه خواهیم من بیام اون ور نزدیک. باشه. این دفعه که من ویدیو گرفتم بهم گفتن خیلی زود از چیز ناراحت میشیم. این دفعه خودم با عکس کامل نشون بدم. خب بفرمایید. سنگامون الان سنگای رافی هست که حالا خب بیشتر کلا همشون به سنگای کلوخی میگن راف. سنگایی که از دل طبیعت جمع میکنیم، بیشتری هاشون، بعضی هاشون از معدن میاد. نه آمیتیست، عقیق است، روز کوارتز، نه لاجورد افغانستانه. روزکوات که فهمیدید. آره ایمان همین ایرانه، روز کوارتز ایرانه. نه لاجورد افغانستانه. رنگ قشنگه. طلایی هم داخل باشه. آره نه رگه های پیریت هست. فریز چیه؟ یه نوع فلز شبیه به طلا، بهش میگن شبه طلا. عقیقه خراسانه که اینا رو خودمون از خراسان جمع کردیم از معدن. اینا خاصیتاشون برای ما یه خلاصه بفهمید. خب به هر حال هر سنگی برای مثلا برای یه سنگی برای رزق و روزی میگن خوبه، یه سنگی برای شانس میگن خوبه. خب مثلا این عقیق بیشتر حالا برای رزق و روزی خوب هست. یا مثلا روز کوارتز برای عشق و علاقه و اینجور چیزا هست. مثلا بین دو نفر علاقه بیشتر. آره. هر سنگی یه نوع خاصیت داره. سنگای ماه تولد هست. مثلا اونم دو عقیقه، جزء دسته عقیق هست. عقیق تاولی بهش میگن. شجرم این چقدر جذابه عقب هست. این چطوری توضیح بهمون میدی؟ اون رزین داخل سنگ کار شده داره. خب این چطور مثلا؟ اونم باز عقیقای خراسانه. اینا یشم هست، یشمای سرپانتین مال افغانستانه. خیلی سبز بیننده یشم سبز پررنگه. نشونش بدم. توضیح بده که کلوخا رو تبدیل به چه آه. کاری کردی؟ آره شدن چجوری نگین. تبدیل به نگین میشن و این چقدر جذابه. این فهمید چیه؟ اون شجر سقله هست، مال معدن سقله خراسانه. بعد دیگه سنگا از این حالت درشت و شکلی که دارن برش میخورن و تبدیل به نگینایی میشن که حالا اینور میبینی نگین، گردنبند سایز درشت، مجسمه که حالا کاراینگ میشه یا پیکر تراشیم حالت میشه، حکاکی روشون میشه. کار نقره انجام میدیم، کارهای سنگایی که تراش میزنیم و رو نقره سوار میکنیم. اینا هم کم اینا فیروزه آمریکاییه، فیروزه نیشابوری و اینا هستن. اینا هم کرمانیه. کرمان هم پس چیز داره. آره فیروزه داره، دامغان و کرمان داره. اینها چی هستن؟ اونا کریستال کوارتز سفیده. این چطور؟ این هم جز همین سنگا محسوب نه نه اون تزیینی. تزیین شیشه است. عالی. چه چیزای جالبی. اینا هم باز شجر هستن، عقیق هستن. و خود این سنگا هم درسته میفروشید؟ آره درستن برای دکوری فروش میره. اگه کسی هم بخواد از هر طرحش که پسندش شد برش میزنیم و تبدیل به نگین و گردنبند و انگشتر میکنیم. من خودم برادرم عاشق همین چیزا هست. سنگو طبیعی و انرژی سنگو. سنگا که آره هم حس خوبی داره، هم مثلا انرژی خیلی زیادی دارن واقعا. این هم شجرمون همین استان فارسه. اینا معدناشون همین استان فارس درسته؟ اون یکی که اول برداشتین آره اینا هم مال سقلی خراسان. خب قیمتاشون هم مثلا به ما بگید مثلا بخوام مثلا اینو بردارم مثلا این چه قیمته؟ قیمت ها از دیگه 400 تومن شروع میشه تا 2 تومن 3 تومن. مثلا این لاجوردا که گرمی هست، مثلا گرمی 8 تومنه، 8 تومن 10 تومن، 8 میلیون 8000 تومن.
مثلا میشه کیلویی مثلا 8 میلیون. اینا چطور؟ این گویا چطور؟ اونا گوی نمکه که حالا قیمت خیلی ندارن، اونا 200 تومن 150 تومن. نه ها بیپاره قشنگه. چی شد شما به آقای بانیانی پیوستین؟ خب ما تو بازار با هم همکار بودیم و آقای بانیانی هم کار سنگ انجام میدادن، کار چوب هم که انجام میدن. دیگه با هم آشنا شدیم و دوست شدیم. دیگه تصمیم گرفتیم یه کار با هم راه بندازیم. آره. دیدم یه مدل عینکام و ساعتای خیلی خاصه که الان برنامه صادراتشان داری انجام میدی. دست میزنم. بفرما راحت باشید. عینک چوبی. اینا که چوبی من تا ندیده بودم. شارژ قابل تعویض نویه. ساعتش هم هست. ساعتش چجوریه؟ ساعتش هم خیلی خوشگله. دستمندش هم هست. ساعتش اینه. آره. بازم من اسخای می‌کنم دست میزنم. بفرما راحت باشید. هر چقدر بیشتر بتونی نشون بدی بهتر آشنا میشیم. ساعت چوبی اصلا چه قیمته این ساعت چوبی؟ قیمت ساعت ای علاوه حدوداً چند در میاد؟ پای 2800 تا 800 تا 3 تومن. البته راه صادراتشان داریم باز میکنیم. صادرات برم. آره. مثلا 2800 تومن که میفهمم مثلا میشه حدود $25. دلار. آره. چون الان من باشم مخاطبه ما خارج از کشورم من مثلا دلار میگم. آره. اینجا رو ببینیم چه جذابه. همش کار خود آقای بانیانی است درسته؟ همشون کار هم خودم هم آیه علاوردیه. آره کار چوبم انجام میدم. از هنرمنده خیلی خوبه. از افراده که من تو کش کردم از اونجا. اینا هم جا کلیدی درست؟ بله. جاشمی جاشمی، مداده چوبی. چوبی دیگه از ضایعات چوبه که تبدیل میشه به همچین قلم‌های و قابل استفاده هم هست. نه توضیح به ما میدید آقای بانیانی چقدر کار برد؟ این هم کار معرق مقبره حافظه. اینو البته کسایی دیگه بخوام دور همچی کاری بگیرم فکر میکنم 2 ماهی کار داره. 2 ماه. ولی من تو 3 روز کاری اینو تکمیل 3 روز؟ بله. حالا شاید باور نکردنی هم باشه ولی خب دیگه فقط تو کارمون دقیق میریم جلو که عادیه. این مثلا چه قیمت گذاشتیم؟ این هم قیمتش گذاشتم 8 میلیون. حدود $70 $75. آره. باز این کاسه ها هست که کار دست خودمه بازم هست ماشاءالله از و توی کوره گذاشتم. 10 تا هنر میباره. ماشاءالله چه مشکلی. این چه قیمت مثلا؟ این هم قیمتاش اینجا فروشمون دونه 200 تومنه. باز یه کاری دیگه هست سنگ مصنوعی. آره. یعنی چی سنگ مصنوعی؟ این هم سنگ مصنوعی ترکیباتی داره، ملاتایی داره مثل سیمان. این چیزا تو قالب ریختگری میشه و اینا پرای چه حیواناتی از گذاشته؟ اینا پر عقابه. البته این آویزه‌ای که الان شما اینجا میبینی هر کدومش یعنی هر شیئی که داخلی کار شده بله. یه خواصی داره خب. و با هم ترکیبشون کردن شدن یه حالت چشم نظر و برای آویز بالای در و اینا هم خیلی جالبه. اونا هم کاش دوری توضیح بکنید لاک پشتا. این هم که لاک پشت و
لاک پشت بوده تو طبیعت، حالا یا بر اثر تلف شدگی خودش یا جونور حیوان بهش حمله کرده مرده و کاملا توش خالی شده، تخریب شده. تشینه بگیم بدیم که حالا و اینو واو. مثلا این کار دیواریه، البته هنوز کار داره و از روش کار انجام بشه، کار قشنگی هم میشه. این چه قیمت گذاشتیم مثلا؟ اینو گذاشتمش 2 میلیون. 2 میلیون. الان از همین لاک پشت ما اینجا لوسترشان درست کردیم. این لوسترشه، این لوستره که هنوز هاردل وسطش رو نذاشتیم. این میشه. آره. و این لوسترهای خیلی خاص و قشنگ که با میوه های مخلوط کاجه و یه تیکه چوب در این سادگی یه چیز خیلی عالی. اینا هم که برای جا ادویه، حبوبات و هر چیز دیگه از چوب درخت چنار با دستگاه خراطی کار این کردم. چه قیمت گذاشتیم؟ این هم گذاشتمش 2500. اینا هم چطور؟ اینا این چیه؟ این هم شکلات خوریه. بالون شوش بدن. این شکلات خوری خیلی قشنگ. خاص. این چه قیمت گذاشتیم؟ این هم ست. اینا هم مثلا سنگ مصنوعی که فرمودیم. قشنگه. حتی این میوه کاجان سنگ مصنوعیه. پس میوه کاج واقعی نیست. نه. آره این صدفه هم از سنگای مصنوعیه. همش کار دست بود. همشون اینجا کار دست کنه. یعنی اینجا من میتونم چیزی پیدا کنم که کار دست نباشه. نه. هر چیزی شما مخاطبین میبینید به دست آقای باریانی ساخته و پرداخته شده. و حتی این ساعت ها، این آثار هنری که با چوب درست کردم. ماشاءالله. این تابلو تلفیق از چوب و چرم و فویله که روش حالت حکاکی کار شده. و حتی این کار خیلی قشنگه، خیلی هم پر مخاطبه. شما یه بوته علفی رو تو بیابونی وقتی میبینی اصلا نگاهش نمیکنی، ولی وقتی جدا میاریش توی فضایی و این گلایی هم که میبینین اینجا درست شده با چرم درستشون کردم. چرم؟ آره. چرم طبیعی؟ آره. احسن. این چه قیمتی فیت چوب و چرمی هم گذاشتمش 800 تومن. 800. عالیه. قیمت همون مناسب گذاشتیم تا مردم بتونن استفاده ببرن. ماشاءالله. یا مثلا این یکی یه شکل دیگه داره، تلفیق خار و فوم هست و چرم. ماشاءالله. چرمش من نشون بدم. عالیه. مرحبا. اینم بازم برای جا شکلاتی ها. آره اینم باز این برای حبوبات و یه چیزا هست. این چطور با من توضیح درباره اون میدید؟ اینم یه درخت انگور بوده، شاخه‌های درخت انگور که بنا به سفارش، البته هنوز کامل نیست، رنگ آمیزیش مونده. اینم برای یه پرنده توتی واقعیه که بتونه راحت بره بشینه روم، یعنی جایگاهش در است. این چه قیمت؟ اینم کامل بشه یه حدود 5 تومانی در میاد. اینم ظرف و ظروفایی هست که تنهای درخت رو برش میزنیم و همچی کاری توش در میاریم. الان این درخت توت بوده که با سوخت نگاری با حرارت رگای خود چوب آوردمش بیرون. این چه قیمت گذاشتیم؟ اینو گذاشتمش 500 تومن. اون 4 تا. آره. مثلا برای آجیل میتونه باشه. بریزیم. چیزی دیگه مثلا یا مثلا این مجسمه هست کاملا چوب
این تراش هم 1 ماه پیشه. بازم تاکید میکنم همه اینا کار دست خود آقای بانیانی هست، همش. سنگاش که آقای خانه چکتون هست آقای علامه‌آبادی هست سنگا، ولی مثلا این کاری این یه پرنده تاکسیدرمی شده هست. این پرنده مرده بوده، تلف شده بوده. یه موقع کسی فکر نکنه ما اینو زنده، چون خیلی از افراد میان میگن چجوری دلت میاد، میگیم بابا اینا مرده بودن، خودشون تلف شده بودن. اینو مثلا این مرغ دریا رو یه گوشه از خیابون تو همین شیراز من پیدا کردم، تو ساحلی، و فکر کنم از شدت سرما اینجور شده بود، همین سرمای چند روز اخیر مرده بود و من تاکسیدرمیش کردم که همیشه بمونه. در واقع مرده رو زنده کردیم. و این دستبنده و زیبرالاتی هست که نه کار پفروشاتون می‌کنیم. هم درسته؟ آره. این با پوست گردوه گردن من درست کردیم و ریزین کار شده. این تنه درخت بوده، کردمش یه جعبه مداد رنگی از همون مداده اولیه که شما برداشتی نگاش کردی، 12 رنگشو داخل این میاد و روش هم حالت سوخته‌نگاری کار شده. عالی. این چطور؟ این هم یه تنه درختی بوده، تنه تخریب شده بوده که به صورت گلدون درش آوردن، ولی کارهایش خیلیه. میشه گل طبیعی داخلش کاشت، برو طبیعی احسن. میشه جای جاشمی استفاده کرد. استفاده زیادی داره، سلیقه‌ایه. این چطور یه توضیح کنم؟ این هم که هم میوه کاج مخروطه که ما، شما توجه کنید، به صورت دسته‌ای با خلال سیخ کبابی تهشون شوندم و حتی اینا بعضی وقتا من رنگ آمیزیشون هم میکنن در رنگ‌های مختلف. یه دسته‌شو داخل یه همچی گلدونی، این چقدر کار قشنگی میشه. خلاقیت داری اصلا. بله. این نگاه متفاوتی دارید شما. ماشاءالله. این میز هم توضیح بهمون میدی؟ میز من دیدم الان. این میزم با یه تنه درختیه که شده پایش و پوسته های چوبی که دورشه و یه صفحه گردم وسطش کار شده. میز وسط مبلیه. این چه قیمت گذاشتین آقای؟ این هم قیمتش گذاشتم 7 تومن. آره. اون تابلو تلفیق چوب هست و علفیات مصنوعی، ولی کاملا طبیعی درش شغل. این هم خطاطی خط خودمه. این هم یه تنه درختی که میخواد بشه یه آباجوری، یه کار خیلی قشنگی هم نیمه میشه. تمومه. این هنوز کار داره. اونم همینطور درسته؟ آره. این میخواد بشه یه اسپیکری که حالا اگه از سری بعد انشاءالله تشریف بیاری، آره، اسپیکر موزیک داخلی میخوام کار. آره. بعد این تنه درخت یه تیکه پوست درختی بوده که ما آوردیمش تمیزش کردیم، براقش هم کردیم و شده این کار. این کاملا واقعی شده. ماشاءالله. این چند آقای؟ این هم قیمتش گذاشتیم 4 تومن. ماشاءالله هر گوشه که من نگاه میکنم یه هنر جدید میبینم. مثلا الان اینو دیدم خیلی جذابه. آره، اون تابلو هم با گلای خشک و چیزای کاملا بلا استفاده. ماشاءالله. این ظروف چطور آقای بانیان؟ کار خودتونه بازم؟ این سفاله هم کار دست خودم. آره. شما هر چیزی اینجا مشاهده میکنی همشون کار دست خودمونه.
آقای بانی دقیقا چه کاری بلدین؟ تاکسی درمی، کار سفال؟ کار تاکسیدرمی حیوانات، سفالگری، معرق، منبت، پیکر تراشی، رو سنگ چوب، ارزم به حضورت، محوطه سازی، مجسمه سازی و آثار حجمی و چیزای خلاقیتی مثل همین اشیایی که الان داخل گالری داری میبینید و خیلی از کارهای دیگه. هنوز خیلی از هنرهای دیگه درونمون هست که کم کم نمایان میشه. ماشاءالله. و اصلا برای هر کدوم از اینا چند سال وقت گذاشتین مثلا یادشون بگیرین کامل؟ من از بچگی، از دوران بچگی تو سن 10 ساله بود که هم مدرسه میرفتم و هم هنر کار میکردم و از همون 10 سالگی که شروع کردم تا الان هولوش 29 سال میشه دیگه. 29 ساله که دارم کار میکنم و دائما وقتم صرف هنرم کردم و ازش هم پوله خیلی خوبی به دست آوردم. خیلی هم راضی هستم. مثل اینکه مشتریای بزرگی هم داشتین؟ بازیگری فرمودین؟ بله، من مشتری خیلی بزرگی داشتم، هنرجوهای خیلی بزرگی داشتم، حالا به اسم نمیارم ولی هنرجوهای خیلی بزرگ مطرح کشوری داشتم و هنرجوام از بچه 7 ساله داشتم تا 80 ساله و هر کدوم از اینا هم به راحتی الان برای خودشون کار راه انداختن و کارگاه دارن فعالیتشون انجام میدن و خیلی هم خوشحالن و در کارگاه و گالری هم به رو همه بازه. هر کی دوست داره و هنر رو دوست داره و واقعی میخواد بیا جلو، علی یارش، ما در خدمتش هستیم. خیلی عالی. یه کارتون رو به ما نشون میدیم و تو ویدیو این هم کارت ویزیت ما. چه کارت ویزیت متفاوتی. کارت ویزیت آقای بانیانی خوش نمیشه شما شد. یه تحریک و ما رو خالق هنر میشناسنمون. ماشاءالله. پلاکی چند هستین شما؟ پلاکمون پلاک 135 هستیم. 135 مشتم تجاری دلگشا روبروی باغ دلگشا و حتما تشریف بیارین اینجا. منتظر حضور گرمتون هستیم و اینجا نه تنها کار ما بلکه خیلی از کسبه های خیلی خوبی اینجا هستن با قیمت های خیلی عالی، جوری که شما هر کدومتون تشریف بیارید اینجا دست خالی از اینجا بیرون نمیرید. اینجا شامل رستوران، باشگاه زنونه مردونه، هتل، کافی شاپ، پوشاک زنونه مردونه و یه گالری خیلی عالی و خوب و قشنگم که کنار دستم هست و همیشه من میرم اونجا و خاطراتمو زنده میکنه. گالری کنارم هست، اسکناس، که اگر دوست دارین الان یه سر میریم اونجا ببینیمش. بریم یه یادگاری نگه می‌دارم. بفرمایید. اینجا گالری اسکناسه و واقعا خاطرات زنده میکنه که با چه پولایی ما خرید میکردیم و الان نمیتونیم دیگه خرید کنیم. بفرم. یا الله. سلام آقای مرشدی. آقای مرشدی از خوبای استهوان هستن و ما در کنارشون خیلی خوشحالیم. آقای مرشدی توضیح در مورد قربانتون، متشکرم. اینجا مجموعه سکه و اسکناس هایی که توی کل دوره تاریخ جمهوری اسلامی و یه دوره قبلش پهلوی بوده و به اضافه یه سری اسکناس هایی که مجموعه از اسکناس های مختلف دنیا هست. 500 ها توی طرح‌های و ضرب‌های مختلف، 200 همینجور به ترتیب میتونید بیاید، 25 10 5 و این قسمت میاد 20 ریالی 20 ریالی طرح 2. این 20 ریالی ها رو کمتر کسی دیده میاد
10 ریالی، 5 زاری، 2 زاری، 1 ریالی. اینا دیگه خیلی قدیمی میشه. از این قسمت دیگه میاد شیر و خورشید، 1 ریال شاهنشاهی، 2 ریال، 5 ریال ضرب 1. اینا دیگه ما زمان کلا پهلوی. پهلوی میشه دیگه، درست. 5 ریال ضرب 2، 10 ریال. سکه فاو، کسی که گندم میکارد راستی می نشاند. 1353 بازی های آسیایی 7مین دوره تهران بوده. ریاله شروع میشه، میاد 10 ریال، 10 ریال تمام رخ، نیم رخ، 20 ریال کت شلوار یخ کراوات نظامی، 50 ریال. میاد اون قسمت 100 ریال، 50 ریال، 100 ریال. یاد بوده پدر و پسر. 5مین دوره شاهنشاهی پهلوی، 100 ریال، 200 ریال، 500 ریال و در نهایت 1000 ریال. میشه همون 100 تومن. آره. از اون طرف که بیاید تاریخمون باز دوباره اینجا اصلاحیه میخوره، عکسای شاه شابلون میاد روش، مهر جمهوری اسلامی میخوره. میاد یه دوره بعد. اینا مثل مال چه دوره‌ای میشه؟ اینا پولای اصلاحی هست که دیگه برگرفته از همون اسکناس های شاهی هست که یا شابلون روی شاه قرار گرفته یا مهر جمهوری اسلامی خورده، چون اون طرف حرم بوده دیگه نیاز نبوده شابلون بخوره. از این 10,000 ریالی، 1000 ریال 100 تومنیه میاد یه دونه 10 تومنی اولین چاپ که از ویترین اون ور دوباره میتونید ماجرا رو ادامه بدید. اون 1000 ریال تبدیل میشه به این 100 ریال جمهوری اسلامی 10 تومنی، اولین 10 تومنی که چاپ شده. بعد از اون میاد 10 تومنی مدرس که بانک مرکزی، ساختمان بانک مرکزی هست به اضافه تصویر مدرس. بعد میاد 20 تومنی مربوط به 20 تومنی های کشاورزی. اون قسمت 50 تومنی، 100 تومنی. بعد از اون اولین دوره 500 به این صورت، 500 تظاهرات، 200 تظاهرات. میاد 1000 تظاهرات آبی رنگ. آره. چرا میگن تظاهرات؟ جریانش چی بوده؟ مربوط به زمان تظاهرات بوده، چاپ شده. اسکناس های تظاهرات از 50 تومانی، 500 ریال، 200 ریال، 500 ریال، 1000 ریال مربوط به تظاهرات چاپ شده. بعد از اون میاد 1000 معروف به 1000 دماوند، 1000 حافظ. این قسمت میتونید اینا رو دنبال کنید. سیر پولا باز از اینجا شروع میشه. 50 تظاهرات، 100، 200 تظاهرات، 200 کعبه، 500 یا 3 تا طرح داشته: گل و بلبل، ماهواره، سفال. 1000 که معروف 1000 حافظ دماوند، 2000 با 3 تا تصویر: بادگیر یزد، مسجد الاقصی، میدان نقش جهان اصفهان. 5000 2 تا نقشه ایران، توانا بود هر که دانا بود. 10 تومنی. بین پولایی که تقریبا از زمانی که برنامه حسب صفرا اجرا شد یه دونه 1000 تومنی هست که معمولا کمتر دیدن. 2000 تومنی 50 توی چرخه اقتصادی اومد وارد شد. الان یعنی حذف پولا کامل اتفاق افتاده. آره دیگه. این 2 تا تشریفاتی بوده به بازار، چرخه اقتصادی نیومده. 50 استفاده شده. این که اولین شوینده رخت بوده، برند شیرنشان چایی هست. یه زمان کبریت از روسیه می اومده که جعبه هاشون هم چوبی هست، زبان همون روسی روشون ثبت شده. بعد از پاکستان می اومده
سال 1342 شرکت ملی تبریز تأسیس میشه که اولین کبریتمون کبریت تبریز بوده، بعد کبریت ممتاز. به زمان سایز کبریت ها به این سایز بوده. چه موضوعی هم آره. توی تصاویر شاهنشاهی هم که این قسمت میبینید، حالا مجموعه‌ای که هست، بهترین اسکناسش میشه گفت مربوط به اسکناسی که زمانی که سپاه دانش به اضافه سپاه ترویج و آبادانی به انضمام سپاه بهداشت راه اندازی شده که حالا اینو من توی آلبوم دارم. میدان شهیات هست توی تصویر 200 ریال. این 100 ریال معروف به شانه پهن، سپاه دانش، سپاه ترویج و آبادانی، سپاه بهداشت. بعد از اون میاد موزه پهلوی، بعد از اون میاد یاد بود پدر و پسر 50مین سال شاهنشاهی پهلوی بوده 2535. این 100 ریال مربوط به پالایشگاه آبادان هست، تصویر پالایشگاه آبادان. این 50 ریال تونل کوهرنگ هست و سد آبی اون به جزو سازهای برتر زمان خودشون بوده. پاسارگاد با تصویر 50 ریال. این تصویر مناسبتی بوده که اومدن دیدار شاه. 20 ریالیا کراوات و یقه نظامی. و این 20 ریال نظامی یکیشون سد امیرکبیر هست که به عنوان سازهای معروف زمان خودش بوده و در اینجا به انتها این دیگه دلار خارجی. این تصویر 1 دلاری، 2 دلاری. این شخصیتاشون رو به اون میگید؟ شخصیت ها هر کدوم رئیس جمهورها یا مثلا لینکلن، جپرسون، تمام اسامیشون ریز در خود تصویره مشخص هست. همیلتون، جکسون و در انتها 50 و 100 دلاری. اگر دوست دارید مجموعه سکه جهان رو ببینید، باز باید برگردید از اون طرف پشت ویترین تا من بهتون توضیح بدم که هر کدوم مربوط به کدوم کشور هست. هرچی بیشتر باشه انرژی شما خودتون هم موجودی کارتتون به میلیارد برسه، با 100 میلیون، با 10 میلیون و معمولا موجودی اکثر عام مردم امروز در حد 500 تومن 600 تومن انرژیشون تفاوت داره. این قسمت پولای عمانی هست. 1 ریال، 50 ریال، 20 ریال، 10 ریال عمان. این واحدهای پول خوردشون هست به عنوان بیسه 1/2 و نیم. این قسمت پول ترکیه است که زمان تورم داشته. این یه برگ 250,000 تا، 100,000 تا، 100,000 تا و در نهایت صفرها که حذف میشه تبدیل میشه به 5، 50، 20 و 200. این قسمت پول سوریه است، تصویر بشار اسد. این قسمت یورو اتحادیه اروپا، 5 یورو، 10 یورو، 20 یورو. این قسمت اسکناس‌های لاری هست، 20، 50 و 100. لاری یعنی مال کجا؟ لاری گرجستان، لاری ترکمنستان، لاری آذربایجان هست، متفاوته. این قسمت سعودی هست، واحد پول عربستان، 5 ریال، 10 ریال.
اون قسمت واحد پول بحرین. استاد این 1/4 این 1/4 مربوط به کویت هست. این 1 ریال کویت هست که الان جزء پولای برتر دنیاست. اون 1 ریال هست، اون 1/4 هست. این پول بحرین هست، 1/2 البته، و این پول هندوستان. این قسمت پول دوره قبل عراق هست که تصاویر صدام، شونه بزرگ و شونه کوچیک. اون دینارای جدید هست، 50,000، آره 25,000، 5,000. این قسمت درهم هست، 5 درهم، 5 درهم قدیم، 100 درهم، 50 درهم، 20 درهم. مجموع اسکناس‌های دلار هم این قسمت هست که شما میتونید 1 دلار، بله 2 دلار، 5 دلار، 10 دلار، 20 دلار، 50 دلار. 100 دلار 100 دلاری هست ولی خب توی آلبوم هست. حالا اگر اونم دوست دارید زنده باشید. توضیح در سکه ها سکه معمولاً بستگی به قدمتشون به صورت مناسبتی شاهنشاهی ضرب می شدن. این مربوط به 2537 کف دستونشون بگیر. شاهنشاهی، نیمرخ تصویر شاه و این شهبانو. مناسبتاشون و تاریخ ضربشون روی خود سکه ها مشخص هست و این تصاویر این در دوره پهلوی 10 پهلوی بوده. این سکه ها مربوط به گلدکویست هست، از جنس نیکل هست. این هم توی نمونشون داره ایراده داشت. این هم تصویر پشت سکه. مال زمان آلمان بازیه، درسته؟ این مربوط به گلدکویست هست و این مربوط به مدال هایی است که توی NA پس از سیر تکامل تجدید زندگی 1 سالگی 2 سالگی ضرب می شده. یه سری سکه دیگه اون طرف هست، میارم اونا رو هم باز ببینید. این تصویر پشت باز گلدکویست هست. این گلدکویستی توضیح ما میدین؟ گلدکویست یه مجموعه بود که به صورت شرکت هرمی بود. کسایی که توی اون شرکت میکردن و حالا سرمایه گذاری میکردن یه سری سکه ها برشون ارسال میشد که به عنوان سکه های گلدکویست شناخته میشن. معمولا جنسشون نیکل هست، متفاوت هست. توی سکه هایی که مناسبتی ضرب میشن، این سکه داریم مربوط به 5,000 دینار هست، مربوط به 1343 هجری قمری، از جنس نقره است. واحد پول هم دینار بوده، 5,000 دینار. این سکه باز مربوط به جمهوری اسلامی هست، ساختمان بانک مرکزی تهران، مربوط به 50مین سال تأسیس بانک مرکزی 1960 و 1010 ضرب شده، تقریبا 15-16 سال. و این هم مناسبتی که بوده 1339 تا 1389. باز بین سکه ها این سکه مناسبتی مربوط به پهلوی هست. حتی مناسبتی که بوده یاد بوده 2500 ساله شاهنشاهی با آرامگاه کوروش، از جنس برنز هست. این سکه باز مربوط به ناصرالدین شاه قاجار هست با تصویر ناصرالدین شاه. پشتش هم شده. تصویر پشتشون هم به میمنت و افتخار شاه. باز هم سکه میخوای؟
اگر دوست دارید دارم سکه ها. آره. این سکه باز محمد رضا شاه پهلوی آریامر 2537 و تصویر پشت 10 پهلوی شیر و خورشید. عالی. این سکه مجدداً 10 پهلوی 2537 با همون تصویر شیر خورشید 10 پهلوی. باز توی سکه ها این سکه، این هم مربوط به مظفرالدین شاه هست که رویشون تصویر مظفرالدین شاه، تصویر پشت هم به مناسبت تشریف فرمایی بزرگان اعلی حضرت. عالیه. خب این سکه ها رو همه دیگه اصل هستن دیگه، درسته؟ شما میتونید سکه ها رو کپی کنید، ولی سکه هایی که به صورت سکه ضرب شماره 1 باشه یا ضرب شماره 2، بستگی به ضربشون از خود کاور سکه مشخص هست. اون سکه هایی که اورجینال هستن که این سکه به صورت نقره و اورجینال هست، یا سکه هایی که مناسبتی هست، نه در جهت چرخش توی چرخه اقتصادی ضرب نشدن، فقط به مناسبت هایی که بوده یا اورجینال هستن، از جنس نقره هستن یا برنج، برنز، درسته. تا سکه هایی که از طلا ضرب شد. خب شما اینجا به صورت نمایشگاه هستید یا نه؟ مثلا فروش هم آیا دارید؟ فروش اقلامی که موجود باشن رو برای فروش ارائه میدیم به مشتری، ولی اون چیزهایی که به عنوان کلکسیون هست یا تعدادشون کم هست یا جایگزین کردنشون سخت‌تر هست، معمولاً فقط به عنوان نمایشگاه. مثلا اقلامی که برای فروش هست رو مثلا بفرمایید. توی باکس های 5000 10,000 جدید، 1000 تومانی، 500 کوزه سفال، معمولا اینا رو برای فروش داریم. ترابلا هستن که حالا ترابل 50 طرح یک از این نمونه بوده، ترابل 50 که به عنوان آخرین 50 تومانی چاپ شده، ترابل های 100 که حالا با تصویر پاسارگاد هست، ترابل 200 تومانی که این 200 تومانی مصوب، این 200 تومانی دومه. کلی اسکناس ها و سکه ها جمع آوری میشن، تنها ترابل 200 تومانی و 500 تومانی باقی میمونه. یه کارت هم به من میدین نشون بدم؟ کارت ما خدمتتون که عرض کنم اینو فعلا به عنوان گالری و سکه اسکناس چاپ شده تا کارهای رسمی مجوز رو انجام بدیم، تابلوها رو نصب کنیم، انشاءالله کارت ویزیت ها برای اعلام آدرس و 136. عالی. آقا از آشنایی با شما که من هر چقدر بگم کم گفتم، چقدر بهم خوش گذشت. زنده باد. من اینو رو ارق فرهنگی، چون تاریخ هر کشوری رو میگم با سکه و اسکناسش میشناسن و مشخص میشه، در طی حدوداً نزدیک به 18 سال 20 سال اینا رو جمع کردم. همش کار خودتون اینجا. با اجازت. احسن. زنده باد. تبریک میگم. سلامت باشید. بگم چی نمایشگاه قشنگی که قربان شما دایر کردید. لطف دوستان بود، چندین نفر از کسایی که مجموعه دار بودن کمک کردن تا تونستیم مجموعه رو تا این حد ارتقا بدیم و مطمئنا هر سری که اینجا تشریف بیارید یه سری اقلام دیگه اضافه شد. قربانتون. زنده باد. خب داریم میریم الان سمت یک گلخونه‌ای که بسیار منحصر به فرده و انتهای راهرو این بازارچه زیباست که از همین الان داره خودنمایی میکنه ماشاءالله. آقای بانیانی هم لطف کردن همراه من هستن و قرار با هم اینجا رو ببینیم. اصلا محیطش آدم میگیره کامل. اول از همه اینجا یه فضای غذای سنتی، فضای خیلی دنج. نگاهی بندازیم. ببخشید بفرمایید.
یه فضای خیلی دنج، دل، همه چی تمام. بیشتر هم روی دوره قدیم ایران مانور دارن، پهلوی و قشایری و این تاکسی درمیه. اینم تاکسی درمیه. مثلا اینجا به صورت مجالسیه چجوریه مثلا؟ اینجا هم مجالسیه هم فردیه، همه جور استفاده میبرن ازش. یه تلویزیون قدیمی هم اینجا گذاشتیم. آره. من میدونم این نوستالژی خیلی از بیننده هامون هست. حالا اگه خاطری چیزی با این تلویزیون ها دارین ممنون میشم حتما پای ویدیو برامون کامنت کنید. عذرخواهی میکنم. بفهم. بفهم. اینم گلخونی است که میفرمایند و از همین الان فضاش داره آدمو میگیره. ماهیای خوشگلی هم داخل حوضه، یه جمع خیلی قشنگی. خب ما یه طبقه اومدیم پایین‌تر و الان با هتل این مجتمع داریم آشنا میشیم که یه همچین لابی و همچین محیط جذابی داره. و چه محیط جذابی. یه دور از این ور بهتون نشون بدم. سلام. خب حالا اومدیم با هم اگه بشه یکی از اتاقاشون رو ببینیم، گذر حافظ که کلا مثل این که با شعرهای حافظ هم تزیین شده. چه محیط جذابی هم داره، با مشاعر شیرازی بیشتر تزیینش کرده. سعی میکنیم که از اتاقا رو ببینیم که به چه صورت، چه کیفیتی داره. گذر قاآنی شیرازی. نه فقط یه نمونه ببینیم ممنون میشه. به یکی از نمونه های اتاقشون که 2 تخته هست با هم میبینیم. چهار تا پریز هم اینجا گذاشتم برای موبایلاتون که خواستین شارژ کنید. این روشن میشه بالای تخته؟ چرا؟ یه پرده هم اینجا داره، میز 2 نفره هم برای نشستن های خصوصیتون، یخچال. این من شرمنده اگه داری باز میکنم. عالی.
یا مثلا کمداشون هم با یه نگاهی بندازیم. دست پایین باز میشه. یکی از بهترین شهرهای ایران هست. شیراز عالیه. یا مثلا کمد دیواریاشون چند تا دمپایی هم پایین گذاشتن با ملاف. یه گاف صندوق خصوصی هم اینجا داره. عالی. سلام. به دستشویشون بزنیم. هم مسواک گذاشتن هم خمیر دندون، سشوار، روشویی و سطل آشغالی. به لحاظ نظافتی واقعا تمیزن. حالا من دیگه خیلی اینجا هم شامپوی سر و شامپوی بدن و دوش و جالباسی و اینم برای اگه اشتباه نکنم رخت لباس ها اصلی بند اینجا گذاشتم. اینجا هم که برای صرف چایی و اینا لیوان گذاشتن و بشقاب و یه چند تا پریز برق هم این پشت برای شارژ وسایلتون. در نهایت هم کولر گازی و عالی. خودتون توضیح هست که بخواید به اون ارائه بدین؟ چند واحدی هست اینجا؟ چند تخته هست اتاقاتون؟ 150 تا اتاقه. بله. بعد 6 تخته داریم، 4 تخته داریم با 2 تخته. بعد مینی بار هست که 2 تا انرژیزا، 2 تا شکلات اسنیکرز میشه با یه دونه آب معدنی مینی بارش. با امکاناتی که دیگه فیلم گرفتید و عالی. و مثلا یه اتاق 2 تخته همین که مثلا دیدیم قیمتش به چه صورته؟ قیمتاشو فکر کنم سویت 2 تختش از 2700 2800 شروع میشه. 2700 حدود تقریبا $20 اینا میشه حدود. شبیه مثلا $20. عالی. بعد مثلا برای رزروش به چه صورته؟ باید تماس بگیرن؟ باید توی سایت خاصی برن؟ چطوریه؟ هم میتونین از طریق سایت رزرو کنین نوبتتون و هم میتونین بیاین پذیرش برای هر موقع که خواستین نوبت چیز. عالی. برای این سایت ایناش هم برن اگه بشه لطف بفهمین. الان سایت اینا رو میخواین از خود پذیرش بپرسین من در جریانش باش. سپاسگزارم، لطف کردین، متشکرم. لطف کردین. خب انتهای راهرو هم رستوران اختصاصی خود هتله که موسیقی زنده هم داره اتفاقا و داریم میریم محیطش رو با هم ببینیم که از الان داره جذابیتاشو نشون میده. بفرمایید. اسماعیل بله. روزی از این دفعه هجرت کنیم به هم باید سفر کنم تا پشت پنجره شاید نگاه تو باید دیگری هم بکنم بگیریم. و در نهایت هم اومدیم روی پشت بوم مجتمع که همینطور که میبینید هم سایبون گذاشتن برای تابستونا ولی هیتر نداره، درسته؟ جان؟ هیتر نداره برای گرما. حالا اگه بخواد مشتری براش میارم. برای مشتری بخواد میارم براش. و اینجا آیا بسید کافه هم هست یا نه فقط برای رستوران فقط؟ رستوران هم کافه. رستوران هم کافه هست. عالی. هم نوشیدنی گرم سر رو. بس سرو کافهش همینجاست یا؟ نه همینجا هست. همینجا بود. آره باریستامونه. سلام خوب است. عالی.
اون وقت چه خبره؟ اون انتها برم میخوره به سرویس بهداشتی و یه کافه دیگه هم اونجا دارن باز میکنن، تأسیس میکنن و کی میکنن. فعلا هنوز ترتمیز نشده خیلی. یه آشپزخونه‌ش هم آخر راه رو میشه. عالی. اون کافه دیگه است که داریم. آره. آره. خب که هنوز باز نشد. کافه دیگه داره راه اندازی میشه که دیگه از رستوران جدا بشه، کامل کافه بیاد دیگه. عالی میشه. این برم که دیگه دستشوییشونه و حالا من کاش میتونستم یه منظری هم آسانسور هم هست. اون ور آره؟ آره هم میگیرم. خب ممنون از نگاه قشنگتون، ممنون که تا اینجا یه ویدیو همراه من بودید. متشکرم که وقت گذاشتید. میدونم تایم ویدیو هم زیاد شد ولی ماشاءالله مطالب دیدنی و جذاب اصلا توش کم نبود. این مشتری من خودم فکر نمی‌کردم اینقدر جذاب باشه و حقیقتا غافلگیر اون کرد. من خودم 6 ماه پیش اینجا یه سری زده بودم ولی اینقدر رونق نداشت که الان با هم دیدیم چه رونقی داره. عذرخواهی هم میکنم بعضی از چیزایی که خواستم بهتون نشون بدم، مخصوصا اون قسمت اسکناسا. یه کمی زود گذشتم رو اسکناسا، معذرت خواهی میکنم چون هم تعداد اسکناسا خیلی زیاد بود و هم وقت کم بود. و عذرخواهی میکنم، بهتر که خودتون بیاین ببینید و از این جذابیت لذت ببرید. ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. کانال مستر شیرازی رو دنبال بفرمایید. نظری، انتقادی، پیشنهادی حتما برامون کامنت کنید. بهم بگید ویدیو دوست داشتید یا نه، از این مثال ویدیوها بیشتر بسازم یا نسازم. ممنون میشم و تا ویدیوی دیگر خدا نگهدار. این نمای روبرونم باغ دلگشاست. جای همگی خالی.